خوش آمدین دزی چینل. اگر دزی چینل نوستین ما از طرف ایرلایت تا بریزبین چکر رایی درون ازی چکر ما ددم رای خدا هر تاونی کسته شدی کمپ میزنی نان پخته منی و قد یک دیگه خنده و مزاق منی بیسیکلی لایف انجوی منی و میخوایی ای لازار قد شما یک جای شیر کنی. ما امروز از طرف وست وایالانگ تا دوبو رایی. این سفر نزدیک 2.5 آور طول میکشه. ما در دوبو این دیگه است سویمینگ پول باری سویمینگ پول سیل کنی چطور یکا بازی کنی امروز که است 37 دیگریه خیلی گرم اینجا علاقه شیو میشه. در سویمینگ الاوت نبود فیلم پری کنیم امزا خاطر هیچ ویدیو نگرفتم. اینی است پارکی سویمینگ پول یک کتا پارکی ده سویمینگ پول خیلی جای زیبا برای قدم زدو. اینجا هوا تازه کم خنکه شده بود بدر شدی برای واکینگ. دوباره خوب چکر زدی یالا رایی طرف کم گراوندی که برای شاو بکده دا نرابری. هر کسی که ویدیو از مورا سیل نکده ما کسته از ایرلایت ده بریزبین کمپینگ آمده یه باز امشاو ده یک شهر نبیرانه بود که چی بود نامش نام شهر که است نرابری نام شهر که است نرابری. امشاو لیر آمده کمپ میم بزادی کمپ هم زد یک دن اندوال مسجد نی آمده ده اینجی جوین کدم آره اینه یالا کسته دیگه تیار میکن. چی پخته کدیم شو خبر داری؟ بریانی در حد لالگاه. بریانی والله ده موردی پیچش خلاص خوبه گتفت که بدر شد خاتمه بگیرید جرنی مرا فالو کنین چینل مرا سبسکرایب کنین. I will see you in the next video.